نام خدا، امیرکیان هستم از پژوهشکده فنی مهندسی تکنوصنعت. جلسه نهم اینورترهای هیوندای مدل N700E. تو این جلسه قرار در مورد حرکت راستگرد چپگرد توسط ترمینال‌های دیجیتال صحبت کنیم. یعنی بتونیم یه الکتروموتور سه فازمون رو از طریق دو تا کلید چپگرد و راستگرد روشن و خاموش کنیم. من تو جلسه قبل در مورد ترمینال‌های دیجیتال خدمتتون صحبت کرده بودم که ما 6 تا ترمینال دیجیتال داریم. هر کدوم از این 6 تا میتونن یکی از اون 24 فرمانی که حالا تو جدولی که واسهتون کشیده بودم رو اجرا کنم. تو این جلسه قرار در مورد دو فرمان اولیه صحبت کنیم. فرمان شماره 0 یعنی فرمان حرکت راستگرد و فرمان 1 حرکت چپگرد. خب ما اگه بخوایم یک موتور رو چپگرد راستگرد کنیم توسط اینورتر، کافیه دو تا شاسی یا دو تا شاسی بگیریم یا دو تا کلید 0 و 1. از سیم وارد این کلیدها کنیم، این سیم بندیام که خدمتتون عرض کردم، وارد کلیدها کنیم و وارد ترمینال 1 و ترمینال 2، یعنی یک کلید وارد ترمینال 1 و یک کلید دیگه وارد ترمینال 2. از اونجایی که خود اینورتر تو تنظیمات کارخونه‌اش ترمینال شماره 1 یعنی C01 رو روی 0 ذخیره کرده، یعنی فرمان فوروارد، فرمان راستگرد ما، و ترمینال شماره 2 رو C02 رو کد 1 ذخیره سازی شده، یعنی فرمان ریورس حرکت چپگرد، ما نیاز نیست تغییراتی تو اینورتر انجام بدیم. حال اگه بخواد از ترمینال 3 یا 4 و یا 5 و 6 استفاده کنیم، کافیه که به طور مثال اگه من بخوام از ترمینال سوم خودم به عنوان حرکت فوروارد، از ترمینال پنجم خودم به عنوان حرکت ریورس استفاده کنم، کافی وارد پارامتر C03 بشم و کد 0 رو قرار بدم. کد 0 حرکت راستگرد. من اینجا توی جدول کشیدم خدمتتون. حرکت راستگرد کد 0، حرکت چپگرد کد 1، یعنی وارد پارامتر C01 میشیم و کد 0 رو قرار میدیم که تنظیمات کارخونه کد 0 رو داده از قبل. علامت حرکت راستگرد با FW فوروارد نمایش میدیم و حرکت چپگرد با RV. خب اینجا اومدیم گفتیم اگه ما کلیدمون تو حالت وصل باشه، موتور راستگرد شروع به کار میکنه، یعنی ترمینال C01 ما که کد 0 رو توش ذخیره سازی کردیم حرکت فوروارد هست. اگه من شاسی رو فشار بدم، موتور حرکت میکنه به صورت راستگرد. اگه دستم از اون شاسی بردارم، موتور متوقف میشه. ولی اگه سویچ 0 و 1 داشته باشم، سویچ رو میذارم تو حالت 1 وصل، موتور راستگرد، و قطع، موتور متوقف. برای حالت چپگردم به همین صورته. پارامتر RV که حالت چپگرد منه، ترمینال شماره 2 با وصل کلید موتور چپگرد و با قطع کلید موتور متوقف میشه. من اینا رو عملی خدمتتون عرض میکنم چون تئوری همیشه خیلی فاصله داره تا عمل. یه سری نکات اینجا نوشتم. پارامتر A02 مساوی 1 تنظیم میشه. خودتون میدونید اگه بخوایم از ترمینال دیجیتال استفاده کنیم، کافیه که پارامتر A02 رو تو مرحله اول مساوی با 1 قرار بدیم. اینجا گفتیم اگه فوروارد یا FW و RV همزمان وصل باشد، اینورتر استاپ میکنه. یعنی اگه من دو تا شاسی رو فشار بدم، اینورتر من متوقف میشه. تو مدار فرمان سیستم رو داشتیم. حالا ما شاسی دوبل قرار میدادیم که همزمان وقتی فشار داریم دو تا شاسی رو، یا یه اپراتور اشتباهاً دو تا شاسی رو همزمان وصل کرد، موتور براش مشکلی ایجاد نشه و هیچ حرکتی انجام نده. خب نکته سوم، اگه FW یا RV، یعنی اگه من سویچ داشته باشم کلیدای 0 و 1، اگه من فرمان فوروارد یعنی سویچ رو بس کنم 1، موتور داره راه اندازی میشه. خب کلید من 0 و 1، موتور داره راستگرد به گردش در میاد و برق میره. با وصل مجدد برق، موتور دوباره به حرکت خودش ادامه میده. این خطرناکه. حساب کنید شما اپراتوری که داره پای اون دستگاه کار میکنه، کلید گذاشته، موتور رو روشن کرده و برق رفتش، حالا یه گوشه استراحت کنه یا یه سری کارا رو انجام بده، با برگشت برق موتور دوباره شروع به حرکت میکنه. من اینجا واسهتون یادداشت کردم اگر یکی از فرمانهای RV و FW فعال باشد، در صورت قطع شدن برق سه‌فاز و وصل مجدد آن، موتور شروع به حرکت میکند. این امر میتواند خطرآفرین باشد. برای رفع این مشکل از فرمان UST
این فرمان رو تو این جلسه خدمتتون عرض میکنم. فرمانیه که میتونه این حفاظت رو انجام بده که برق وقتی قطع شد و دوباره اومد موتور شروع به کار نکنه. ما تو مدار فرمان از شاسی‌های پوش باتون استفاده میکردیم و وقتی کلید رو فشار میدادین شاسی لحظه‌ای فشار میدادین از طریق 13-14 این کلید خودش دائم میشد، یک میشد. خب من حالا میخوام در رابطه با فرمان حفاظت در برابر استارت ناخواسته و یا USB خدمتتون مطالبی عرض کنم. فرمان حفاظت در برابر استارت ناخواسته یا USB. این فرمان با کد 11 نمایش میدیم. یعنی اگه بخوام این فرمان فعال کنیم کافیه یکی از 6 ترمینال اینورتر رو رزرو کنیم و بگیریم و کد 11. به طور مثال من ترمینال یکم یعنی 30 که من کد 0 ذخیره سازی شده روش، یعنی فوروارد حرکت راستگرد. ترمینال شماره 2 من 3002 کد 1 روش ذخیره شده، یعنی ریورس حرکت چپگرد. و میام ترمینال شماره 3 رو به عنوان حفاظت در برابر استارت ناخواسته میگیرم. این حفاظت در برابر استارت ناخواسته رو زمانی استفاده میکنین، شما این نکته توجه کنید، حفاظت در برابر استارت ناخواسته رو زمانی استفاده میکنید که شما از فرمان حرکت راستگرد چپگرد یعنی FWRV دارین استفاده میکنید. جلوتر من خدمتتون عرض میکنم که شما توسط پوش باتون‌های لحظه‌ای، پوش باتون خب میدونید که کلید لحظه‌ای، توسط پوش باتون میتونید این مشکل رو برطرف کنید. یعنی با فشردن یک بار پوش باتون موتورتون دائم شروع به کار میکنه. یه نوع نگهدارنده تو خود اینورتر داره، توی سیستمش هست. خب این فرمان با علامت USB نمایش داده میشه. اگه وصل بشه، یعنی اگه من اصولا ما میایم یه سیمی از یه ترمینالی وصل میکنیم به CM که من تو قسمت عملی خدمتتون عرض میکنم. اینجا حالا تو ترمینال هایی که بالا کشیدم واسهتون دوباره این قسمت رو یادداشت میکنم. اگه فرمان USB مون وصل باشه، در صورت قطع شدن برق سه فاز و وصل مجدد آن موتور شروع به حرکت نمی‌کند و خطای E13 رخ میده. خب اگه من این ترمینال رو وصل نکنم، یعنی ترمینال حفاظت در برابر استارت ناخواسته، از این ترمینال استفاده نکنم یا از این کد استفاده نکنم، با قطع برق و وصل مجدد اون موتور دوباره شروع به کار میکنه. یه نکات اینجا نوشتم هنگام وقوع خطای E13 انجام یکی از کارهای مقابل موتور شروع به حرکت میکنه. با انجام یکی از کارهای مقابل موتور شروع به حرکت میکنه. یعنی وقتی شما از ترمینال یا از کد حفاظت در برابر استارت ناخواسته، یعنی کد شماره 11 استفاده کردین، خطا اتفاق میفته. یعنی برق قطع میشه، وصل میشه، یه خطای E13 به شما میده. واسه اینکه موتورتون دوباره راه اندازی کنید دو راه دارین: یا دکمه ریست روی کیپد اصلی رو فشار بدین، یا اینکه کلیدتون وقتی رو حالت 1 بود ببرین رو حالت 0 و دوباره بیارین رو حالت 1 تا این خطا برطرف بشه. خب خطای E13 هم که میدونید خطای حفاظت در برابر استارت ناخواسته است، یعنی قطع وصل شدنه. و من فقط خدمتتون این چیز دیگر باید عرض کنم که USB، فرمان USB رو چطور تو مدار باید اجرا کنیم. تا اینجا فکر نمی‌کنم مشکلی باشه، اینو یادداشت کنید. حالا اینو ما می‌خوایم کنار FW و RV اجرا کنیم. یعنی من اگر از فرمان FW و RV استفاده کردم، می‌خوام وقتی برق قطع شد و دوباره وصل شد استارت مجدد نداشته باشم و اپراتور بیاد دوباره راه اندازی کنه موتور رو. من این ترمینال شماره 3 رو میگیرم، ترمینال USB.
ترمینال شماره 3 رو میگم ترمینال یو اس بی، یعنی وارد پارامتر C03 میشم و کد 11 رو روش ذخیره میکنم. برای اینکه این ترمینال رو فعال کنم کافیه یک سیم از سینه بیارم رو ترمینال شماره 3، یعنی دائم این سیم وصل باشه، همیشه از دستگاه شما حفاظت کنه در برابر استارت ناخواسته. یعنی اگه هر زمانی من حالا به طور مثال شاسی رو فشار دادم، موتورم دارش چپگرد کار میکنه، برق قطع شد و دوباره وصل شد، دیگه موتور من شروع به حرکت نمیکنه، خطای E13 میده. میتونید از طریق خود اینورتر دکمه ریست که روی اینورتر هست این خطا رو برطرف کنید و یا حالا دسترسی نداریم به اینورتر، کافیه که من این کلید رو دوباره به حالت 0 ببرم و برگردونم به حالت 1 برای راه اندازی مجدد. اینا رو عملی امروز واسهتون اجرا میکنم، فکر میکنم خیلی بهتر متوجه میشین. با تشکر، خدا نگهدار.